این بنای یادمان هولوکاست است که به یاد قربانیان واقعی هولوکاست در جنگ جهانی دوم ساخته شده. اینجا این بنا یک بنای سمبولیک و نمادین هست که توسط یک آرشیتکت و معمار آمریکایی طراحی و ساخته شده سال 2005 و حدوداً 2700 تا ستون هست با ارتفاع عرض متفاوت و شکل شمایل متفاوت که هر کدومش علائم و مفاهیم بصری خاصی رو دارند. میگن در 200 متری اینجا درختی هستش که اونجا نشانه محل مخفیگاه آدولف هیتلر اونجا بوده و در اونجا خودکشی کرده و یکی از دلایل در واقع انتخاب میده این محل بخاطر نزدیکی به عامل هولوکاست وحشتناک جنگ جهانی دوم هستش. خب میبینید که دیواری که روزی فرو ریختنش تقریبا غیر ممکن بود و نیروی پلیسی مخفی در بخش آلمان شرقی حاکم بود بر اوضاع، ولی در کمتر از 24 ساعت همه چی تغییر کرد. این دیوار فرو ریخت و از اون به بعد اتفاقات مهمی در تعاملات بین بلوک شرق و غرب ایجاد شد. این بازمانده در واقع اون دیوار اصلی برلین هست. می‌بینید که توش آرماتور بندی کرده بودن، نفوذ بهش خیلی سخت بوده و به این راحتی نمیشه این دیوار رو مثلا سوراخ کرد یا ازش رد شد. حالا بخشی از آثار اون دیوار هم اینجا گذاشتن برای تماشا.